پروانه زندگی به من خراب چی به من از زندگی من خراب چی فعلا از تحلیل داره و جشن نه تمامی نمیدونم میکنه به خاطر زندگی چی نه همون برای گمگوشی آفتا خوبی؟ هم دنبالشم به خاطر خودشه به خاطر خودشه الان خودم میرم دنبالش با اپراتور دست در نکن خدا مرة تعيد هنا وعشتهم تجي فتاة خوش يا أمه بمسؤوليته علی مراقب بود پیاده اومدم خب عرضم به خدمتت خودکشی کنه یه وقت میخواد نه. کاری انجام بده نه چیزی دستش ندیدم سلام علیکم مافتا خوبی؟ سلامتی بخشی ما با فایده رفتیم سر یه چشمه نزدیک روستا او طرف نزدیک روستا یه خورده اویت نخردیم بعد ریسا رفت زی و کر را بالا من دنبالش رفتم هرچی تلاش کردم چو برگردنمش نه هرچی تلاش کردم چو برگردنمش گفت من نیخوام نیگردم و ریسا رفت خواهم برم بالا و دست فتا چیز نه اذیت میکنه و اینا هر کاری کردم در سنگ پرتاب چوب مو نلیش تر بروم دونستم پروانه زندگی به من خراب چی به من از زندگی من خراب چی حالا اسم میگم بیای زنگ یا مهندس بزن نه من خیلی تلاش کردم برگردنمش ولی سنگ پرتاب چه دنبال من نیو تا یه جایلی دنبالش رفتم نزدیک یه روستا او طرف نزدیک روستا یه چشمه بی سر چشمه اوخه بعد گفتم بیا تا برای مزیر خونه چه خیش کامل مونه نومد زی و کر را بالا من تا یه حدی دنبالش رفتم اما یه سنگ پرتاب که دنبال من نیو ها آدرس چشمه همه جانه بلرم ها دولم همه کو طرف رفت رفتی کنه داشتم فعلا از تحلیل داره و جشن نه تمامی نمیدونم کار کنده نخونه بودیم که تو چیزی زمین بغیر فایده هم دستی موچه را گیان دیستر اما دیستر ناراحت شدی زاو مودا تو مودا در مودا تا رو شما بردشو پروانه بود زندگی به من خراب کرده ایره به من زندگی من خراب کرده الان من کنه داشتم فعلا میگردم فایده نه که جشن نه پاکی کردیم با معمولی دو میترم از تای قضایی جوز کنم یا داشتی بشو قضایی بروفم زاران یه بچه سوایی برای تری تکنی فایده کارچه موچه برا تکنی هرچی جاشی مایی دا پیانه اپراتور میگه فعلا ندیست بدینش برای اصلا نکنه سرما خود داری که می برای لوگینی لوگینی دلستن یعنی تا بسروی در قیاس نوگی آقای مهندسان کار شده نومد یا وانیا آقای مهندسان به توی شما کار شده نومد زنگشت زنگ برمردیم چه میگی؟ زیده ایمان خراب شده دست داره نوش دونه زنی که این زنی همون برای سرم یعنی سبو بهتره من میگم بیا یه زنگ یا مهندس بزن مهندس باید در جریان بویه زنی که زندگی خش خراب کنه به خاطر زندگی چی نه همون برای گمگون رو بو بهتره
میگم بیا زنگش بزن بخواهم خب میزنم من مراقبتش کنم اصلا این نه فایده لازم فایده نه مخ میرن زنگش زنم الو سلام مهندس خوبی سلامتی چه خبر خوبی کنی چی کنی قربان سلامت بی بخش مزام تو بینم مهندس خواهش کنم خواهش کنم ایگام تو چون می بسیل آوردی بعد چه در رفتی فتا و فریده یه بحثی کردن به خاطر بچه اینو به خاطر بچه اینو فتا و فریده یه بحثی کردن فریده زیر و سرا من دنبالش رفتم تا یه جای دنبالش رفتیم رسیدیم یه چشمه ای داخل نزدیک یه روستایی بی او رو مقداری او خرد ما اش گفتم دونستم چه مثلا زیر سرا قرد کرده و اینا ما اش گفتم به تابرمونه که آشنایل قبول نچه و همه کوهستان زیر بالا رفت بالا ما دنبالش رفتم خب ما دنبالش رفتم خیلی هم دنبالش رفتم اصلا اجازه نرا من دا و دم برد و سنج و اینو اصلا اجازه نرا دنبالش برم که دنبال من نیو حالا اسمو من و جریان فتاینه گفتم حالا اسم زنگ از اون ایتریه که چی بکن دست در نکنه باشه من الان یه نیم ساعت دقیقه هم خدمتت باشه تا اونجا که رفتی هم خدمت دست در نکنه خواهش کنم در خدمتم ممنونتم علی یارت خداحافظ خدا زنگ زیر ما قرار بی بیا بیاد از اون صاحب بیاد چه کنه بیا حداقل یک کمه چی کنه با کمش مهندس بهمن اصلا لازم نه زندگی نه داغون چه نابود چه نه بیا یک کمه چی کنه بهتره دست در نکنه دست در سلام مادر جان خوبی؟ سلامتی؟ آقا فتان خوبی؟ چه خوبی دارم کارت بعد تو زندگی ببین من چجوری اومدم اینجا تو زندگی من نابود کردی برو پروانه زندگی تنه نابود کردی هم زندگی من نابود کردی این اومد من زندگیشو نابود کردم حرفات خندم میگیره اخزم میاد خداییش اخزم میاد مگه شما نه گوش بده به من چند روز میخواستی از بچهای من مراقبت کنی ها؟ نه چند روز مگه دیروز زنگ نزدی گفتی که بچه ها دارن منو اذیت میکنن فلان مهمان بچه خودم زنگ زد نازنین زنگ مگه همین نبوده حالا مسئله نداره نازنین هم بگو چی کردنی رو هر کاری میکردن بچه باید بازی کنه بچه باید بره او بچه باید بیاد دیور حالا ما کاری به این نداریم آقا گفتی بیا بچه ها تو ببر ما اومدم بچه همون بردم پیش مادر بزرگشون تا اینجا درسته مگه نگفتی ببرش آقای مهندس بسیار زادا تودا خدا بیامرزه همه کس تو مادر جان درسته مگه من دیروز نیومدم بچه ها رو نبردم بعد تو چرا با خانم دعوا کردی که الان از خونه بزنه بیرون اپراتور به من زنگ بزنه بگو بیا مثلا رفته تا جایی گفت میخوام برم خلا یه بلای سر خودم بیارم الان فرض مثلا یه بلای سرش آورد خدا شاهده جردن تیزنم می‌دونی جردن تیزنم یا تارمو تو یه تارمو اگر فایده باش که موگو مقصر منو یا تو من مقصر یا تو تو خود مقصری بعد تو خود رئیس مثل با سراس مقصر منو نه من مقصرم
تو من رفتی به زیر راه سهرا علی پراتو زنگ میزنی که آقا تمام برده تمام وسیله نمیرده و من سرمو چند مدت باش خوبی همین تو اومیم زندگی ما اونا با زندگی تو آقا گفتم بالاخره فریده خانم و قبلا اومیم سر زدیم اصلا به عنوان هیچی یه چند روزی هم و به چیلی ما مراقبت کردیم مشکلش کوری بی تو بگو مشکلش کوری بی مقصری نمی مقصری بعد میگی اگه یه تارموش مقصر بچه فضولی بچه بین آقا بچه هم فضولی کنن آقا بچه و سگ یه حاله یعنی چه؟ یعنی بازی کنه بالاخره زنی چی مثلا ایتن میکنه اصلا همون برای نابدیدگو بهتره برای ناپدیدگو بهتره بعد چجور الان توی فرمایی که یه تارمون از شما بود مقصر منو اوسو قبلش حرفنه تناقض دارن دونی گونه تناقض دارن از یه سمتی گوی ما مقصرم از یه سمتی ایگوی که ایگو حرفنه تناقض دارن از یه سمتی گوی حتی برای نابود او برای از هیچ کارش نداری یه حرفنه تناقض دارن زنی که مثلا زندگی خش خرابی کنه زندگی دیگران آقا فتا گوش به من بده من به خاطر اینکه عذاب وجدان دارم به خاطر اینکه به خاطر بچهای من به خاطر من این کار رو انجام داده میخوام برم دنبالش نه به خاطر جناب عالی و یعنی تو عددی نیستی که من بخوام برم دنبالش اصلا عددی نمیبینمه اصلا این عددی تو رو نمیبینم که همچنین بخوام بخوام یه کاری انجام بدم من بخوام برم دنبالشم به خاطر خودشه به خاطر خودشه الان خودم میرم دنبالش با اپراتور گرم دست در نکن خدا سلامت بله ما این پیت دومنی یا چشمه حسه این پیت دومنی نباید رد کنیم بعد یا چشمه حسه ما سر چشمه و حسیم مقداری او خردیم یعنی چشمه می جلوتره خون تشنهی مردم چشمه او پایین تره بعد او خردیم و اینو بعد زی و کم مستقیم را بالا خواهش کنم برای خود او بخری ما دنبالش رفتم ولی سعیشی که کارش کنم که مدت نترم مثلا دنبالش برم همراهش کنم چند تا سنگ پرتاب چه خود مسئله نه یه خود او خری میره انشالله را این پیداش کنیم باش هم به خاطر هم به خدا ما به خاطر یه چیزو از وجدان دارم من چه نباید دخالت کنم کار مردم کار کسی اصلا بخوام دخالت کنم این کار من نباید زندگی کسی دخالت کنم ولی به خاطر از وجدانم باید بیام برم مجبورم باید بیام برم پیداش کنم بیام برم تایید خانواده‌اش کنم چون که فتا خوش یائمه بی مسئولیتیه مسئولیت پذیر نی درسته به چه بودیم می‌بینیم تش این کار اتفاق است درسته بله الان هم بریم تا سر چشمه و بعد بریم دنبالش کجا رفت آمندس همه کوه رفت بالا مستقیم رفت بالا تو تا اینجا اومدی درسته؟ بله اومدم بله یعنی وقتی خدا نکرده چرا اصلا اومد اینجا چرا یعنی خدا نکرده یک کاری بلای سر خودش نیاورده باشه نمیدونم چه فکر کرده بود این خیلی ناراحت شده بود حالا میخوای دو سه بارم صداش بزن شاید جایی نشسته باشه فریده خانم فریده
کردم آقای افراد بله. این همین مصیبت توی چند وقته داره فقط نصیب من میشه. اون از پروانه، اون از کارایش انجام دادیم، این از فرید خانم. میگم مردم. علی مراقب بود. وقتی جوندار یه چی نمیشه خطرناکه. در رنده ای آره چیزی خیلی خطرناک. که تفنگ یه چی هم باید هست از یه چه رفیقه رو نسیم بیان وقتی میشه که یای پرد آی بعدی بزن سش من میشه وقتی یای پرد اوی خدا خیلی بینیم خمه خورده این بودیم خب دارم اینو بشکنم آمنه یعنی سنگا رو پرت کرد سمت تو ها؟ آره از همین سنگا بله از همین سنگا پرت میکرد میگفت دنبال من نیا. فریده خانوم فریده مردم آیا آره آقای پراتور زمان اونجا رو زوم کن ببینم کسی چیزی رد نمیشه این طرف ها مردم ای وای خسته شد روکو اونجا همه رو یه دید بزن یه زوم بکن به خدا شد باش باش من زنگ بزنم یکی از رفیقام
گوشه اشغال کرد. زنگ بزنم یکی از بسیار دیگه، یکی از دوستان. الان سلام آجاوات، خوبی؟ خسته نباش، وقتت بخیر قربونت. شرمندتم، من یه جای گیر افتادم، پیاده اومدم. خب عرضم به خدمتت، من از یکی از آشنایان یعنی از خونه فرار کرده، بعد من اونجا اومدم دنبالش. تو یه کاری برای من انجام بده قربونت برم. من تو یه خت وسیله خورد و خوراک، یه خت آب حتما بردار. الان بیار روستای آبزیر، نرسیده به آبزیر. خب من همین بالا کوام، بعد بهت زنگ میزنم. رسیدی به سر پیچ اولی، نرسیده به چشمه، خب اینجا به من زنگ بزن قربونت برم. من حتما آب بیار، آب یخت آذوقه بیار قربونت عزیز. من اینجا دنبالش میگردم تا تو بیای قربونت برم. من دست پنجه در نکنه عزیزی. خداحافظ. خدا. ما اول میرفتیم رو چشمه یخت آب میخوردیم، حالا دیگه اومدیم بیلش کن. بیام دیگه رفیقمون. تمامم پیداش نکنم آقای اپراتور نمیرم. درست. میگم آقای اپراتور تنابی چیزی دستش نبود خدای نکرده بخواد خودکشی کنه، یه کاری انجام بده؟ نه چیزی ندیدم. یه وقتی خدای نکرده نخواد خودکشی کنه، یه وقتی میخواد نه. یه کاری انجام بده. نه چیزی دستش ندیدم. خیلی هم دور شده. مواظب باشه وقتی سنگی مراقب است. با من نیاد یا یه ذره بسیم بخور اذیتش. نه مراقب است. من باید آقای اپراتور باید بریم تا لکه و قلبه. وقتی توی جای یه قاری یه چیزی به جای خودش رو گرفته باشه. درست، این احتمالش هم هست. خدا لعنت کنه فتانه. اول خدا لعنت کنه پروانه محمدی نه که آدم چیزت کم بود، نون نداشتی بخوری، بد بودم برات. چی برات کم گذاشتم که بیای طلاق بگیری، طلاق غیابی صادر کنی، من زندان باشم، این همه بلا رو سر من بیاری. خدا لعنتت کنه زن. من مقصر کسی دیگه نمیدونم، فقط زن خودم مقصر میدونم. خدا لعنتت کنه پروانه.